نگاه ما به مسائل اقتصادی هم مهمه. من یه جایی کلاس هدف داشتم توضیح میدادم اهدافمون رو در زندگی چگونه باید انتخاب بکنیم و پیگیری و دنبال اونها باشیم، پیگیری بکنیم. بعد یک نفری، من گفتم هدفاتون رو بنویسین، 5 هدف مهم زندگیتون رو بنویسین رو کاغذ به من بدین. کاغذ ها جمع شد، یه نفر کاغذش رو برداشتم بخونم، دیدم نوشته پول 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 پول، یعنی 5 هدف زندگیش پول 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 بود. خب این نگاهش به مسائل اقتصادی چیه؟ همه زندگی پوله. وقتی میری بهش سلام میکنی، اول یه نگاه میکنه کاپشنش هم میارزه. بله سلام، این فکر کنم گوشه خیابون خریده، از این 1000 تومانی هست. ها سلام چیه؟ این نگاهش به زندگی نگاه مادیست. به یکی دیگه میگه دل خوش سیری چند؟ من دوست دارم با شوهرم غروب با هم بریم تو خیابون قدم بزنیم، با هم دوتا بستنی کیم بخوریم. وای زندگی زیباست آقای فرهنگ. اون میگه نه، همین نیم ساعتی که ما میخواییم قدم بزنیم پول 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 پول، من تو این نیم ساعت 10,000 تومن در میارم پول پول. نگاه ما در مسائل اقتصادی با هم تناسب ندارد. پس اینجا هم میگیم کفیت اقتصادی وجود ندارد بین این دو نفر. بعضی از خانواده دختر خانم ها اگر آقا پسر خانه نداشته باشه وقتی خواستگاری میکنه بهش زن نمیدن، دختر نمیدن، میگن تو کفیت اقتصادی با ما نداری، بی کفیت. و این ظلمی است که خانواده دخترها میکنن. ببینم کدومی که از مامان باباهای شما وقتی ازدواج کرده صاحب خونه بوده؟ مگر کسی که خانواده پولداری بوده باشه. کفیت اینه که آیا میزان درآمدها شبیه به هم هست؟ و ما یه خونه داریم 120 متری یه محله متوسط قم، اونام یه خونه دارن 100 متری یه محله متوسط قم، خیلی با هم شبیهیم، متناسبیم. شبیه هم نه، متناسبیم. ولی نه، ما یه خونه داریم 2000 متر ویلایی توش زمین فوتباله. بله ما یه خونه از 60 متر اجاره‌ای، خدا را شکر زیر زمینه الحمدلله. خب خیلی خوبه، ولی ما با هم تناسب نداریم، اصراری هم به این ازدواج نداریم. حالا این که پسر باید صاحب خانه باشد یه ظلمه واقعا. اینی که پسر درآمد خانوادگی و شرایطش متناسب با خانواده ما هست بهش زن میدیم. آیا وقتی زن گرفت میتونه یه خونه اجاره کنه؟ همین کافیه؟ نه، صاحب خانه. کفیت اقتصادی برای اینکه کسی صاحب خانه باشد این شکلی است. اگه دختر از خانواده پولداری است، فقط الان تو حساب بانکی دختر 200 میلیون پول، اصلا بابا یه سند خونه به نام دختره زده، اینجا کفیت اقتصادی یعنی این که پسرم باید توی همچین مایه‌ای باشد، پسرم باید صاحب خانه باشد، این کاملا منطقیه. ولی غیر از این به نظر من اجحافی است که خانواده دخترها میکنن. نوشتم با سلام آقای فرهنگ، 2 سوال. مدیریت خرج کردن و درآمد به دست آوردن جوان را چگونه به دست بیاریم؟ مدیریت خرج کردن رو در بلوغ اقتصادی روش بحث میکنیم، به بلوغ ها هنوز نرسیدیم. و اینکه چگونه اینها رو به دست بیاریم تو جلسات خواستگاری روش بحث میکنیم. از کجا بفهمیم که اینا هست یا نیست؟ با کمال تشکر، به امید پربار شدن انسان ها. من به دلیل اتفاقات بدی که در زندگی مشترک بسیاری افتاده، مدتی است این باتریش داره تموم میشه، مدتی است نسبت به قشر خاصی بسیار بدبین شدم و الان قریب 70% از مواردی که برای من وجود دارد از این قشر خاص هستن. آیا عاقلانه است که به دلیل این حالت از ابتدا جواب منفی بدهم؟ اگر درست نیست، اگر من با این وضعیت فردی از این قشر منفی ازدواج بکنم زندگیم به خطر نمیفته، یعنی این نگرش تأثیر منفی نمیذاره. دوست من، تا زمانی که به هر قشری مشکوکی، مثلا من میگم به بازاریا مشکوک، هرچی هم خواستگار برام میاد از هر 10 تا 7 تاش بازداری، مثلا میگم، تا زمانی که به یک قشر مشکوکی، ازدواج با این قشر رو توصیه نمی کنیم. چون بعدن اگه تو زندگی کوچکترین تنشی به وجود بیاد، من از اولم به همتون مشکوک بودم، اگه این تنش ذهنی از بین رفت ازدواج خوبیه بکن، اگه از بین نرفت نکن. بستگی داره چقدر با خودت کنار میای.